سلام، از من میپرسن که ما تیروئید داریم و بیماری‌های زمینه‌ای بهش اضافه شده. چه کار بکنیم؟ میخوام بهتون بگم وقتی که یک فردی تیروئید داره، حالا چه کمکار چه پرکار، یکی از مهمترین غده‌های بدنش که میشه تقریباً غده مادر بدنش دچار اشکاله. برای همین کم کم بدن چه کار میکنه؟ اگه تیروئید کمکار باشه، خون رسانی به بافت‌های بدن یه طورایی مختل میشه و هر کدوم از اعضای بدن میتونن دچار اختلال بشن. شما فرض کنید به کبد خون رسانی انجام نشه، یا فرض کنید بدن انسان دچار یک سردی بشه که خون به راحتی درش جریان پیدا نکنه. این علت اصلی این هستش که ما وقتی که تیروئید کمکار میگیریم بیماری‌های زمینه‌ای هم ایجاد میشه. خب حالا وقتی که بدن خون رسانیش ضعیف میشه باید چه کار کنیم؟ باید بیایم و ریشه‌ای اون قسمتی از بدن که مشکل داره رو درمان کنیم. مشکل تیروئید کمکار اینه که کنارش چاقی میاد، کبد چرب میاد، دیابت میاد. به خاطر مصرف قرص لیووکسین بعضی وقتا بیماری‌های قلبی میاد. اینکه شما فرض کنید تیروئید من درمان شده به خاطر اینکه من دارم الان کنترلش میکنم دیگه مشکلی ندارم، یک خیال باطله. چون قرص‌های شیمیایی که ما میخوریم همشون عوارض دارن، مخصوصا قرص لیووکسین که خودش به شدت روی قلب و عروق تاثیر میذاره. بنابراین باید بیایم ریشه‌ای اون مزاجی که دچار سوء مزاج شده رو اصلاح کنیم تا بیماری تیروئید و در کنارش بیماری‌های زمینه‌ای. خب تیروئید کمکار باید ریشه‌ای درمان بشه. برای درمانش خیلی‌ها میگن اصلاً هیچ دارویی وجود نداره. من به شما این مژده رو میدم که تیروئید کمکار هم درمان داره، درمان دائمی و اصولی، به شرط اینکه شما پایبند به درمانتون باشید و به خودتون قول بدید که میخواید این دوره درمان رو طی کنید. با اصلاح مزاجتون، اون سوء مزاجی که تو بدنتون اتفاق افتاده، به راحتی میتونید درمان بشید. افرادی که دوست دارن براشون بیشتر توضیح بدم در مورد درمان یا پکیج درمان رو داشته باشن، لطفاً کامنت کنند و یا توی دایرکت به من اعلام کنند. موفق باشید.